این داستان قصه نیست. یه هیولاست که زنده زنده شما رو میبله. سلام، من پردیسم. 13 سال از انتشار آلن ویک 1 میگذره و 13 ساله که آلن توی کابوسش گرفتار شده. اما توی این 13 سال شرکت رمدی اومده بازی‌های مختلفی رو بیرون داده که اطلاعات زیادی درباره داستان آلن ویک به ما میدن. برای مثال توی کوانتوم بریک ما ایستر اگای رو میبینیم، مثل کتاب‌های با عنوان ریترن و دیپارچر که میدونیم کتاب‌هایی که آلن داشته توی آلن ویک 1 مینوشتتشون، یا توی کنترل که کلاً توی همون دنیای آلن ویک 1 اتفاق میفته. و کسی به اسم جسی فیدن مدیر جدید یه شرکتی به اسم AWE میشه که همون Altered World Events، اتفاقات ماورایی. این سازمان که وظیفش بررسی اتفاقای عجیبیه که جاهای مختلف دنیا اتفاق میفته، توی یکی از پرونده‌هاش در رابطه با اتفاقاتی که توی برایت فالز اتفاق افتاده، همون جایی که الان گم شده، هم صحبت کرد. حتی در جای مختلفی از بازی ما میبینیم که جسی با آلن ملاقات میکنه یا در واقع با آلتر آلن ملاقات میکنه و همینطور اون رو میبینه جاهای مختلفی که در حال نوشتن داستانشه. My name is Alan Wake. I'm a writer. حالا میریم سراغ آلن ویک. برای اینکه بفهمیم توی تریلرهایی که تا حالا از آلن ویک 2 اومده چه اطلاعاتی دارن به ما میدن، اول باید یه داستان کلی از آلن ویک 1 بهتون بگم. داستان آلن ویک 1 از اینجا شروع میشه که یک نویسنده داستان ترسناک به اسم آلن ویک به خاطر اینکه بتونه ذهنش رو باز بکنه و داستان جدیدش به اسم دیپارچر رو بنویسه، با زنش به یه منطقه خوشاب و هوایی به اسم برایت فالز میرن. توی برایت فالز یه دریاچه زیبایی هستش که وسط اون هم یه کابین قرار داره. آلن و زنش این کابین رو اجاره میکنن، اما معلوم میشه که این دریاچه که اسمش کالدرن هستش یه منطقه عجیبیه و یه سری اتفاقای ماورایی داره اینجا میفته و همین اتفاقات باعث میشه که زن آلن که اسمش الیسه گم بشه. آلن به دنبال زنش متوجه میشه که این دریاچه در واقع یک دروازه‌ایه به یه دنیای دیگه به اسم دارک پلیس. توی این دارک پلیس همه تخیلات آدما به حقیقت تبدیل میشه. حالا آلن باید با نوشتن داستانش طوری داستان رو جلو ببره که بتونه الیس رو از این دنیای تاریک نجات بده. اما همونطور که گفتم آلن نویسنده داستان‌های ترسناکه و احتمالاً میتونید حدس بزنید که تم بازی قرار ترسناک باشه. آلن توی تحقیقاتش در رابطه با این دروازه متوجه میشه که یک شخصیت دیگه‌ای به اسم توماس زین اونجا گیر افتاده. توماس که خودش یه شاعره، متوجه میشه برای اینکه بتونه از دارک پلیس بیرون بیاد احتیاج داره که یه شخصیتی رو از طریق اشعارش خلق بکنه که اون رو از این دنیا بیرون بکشه و اون کسی رو خلق میکنه به اسم آلن ویک. پس فهمیدیم که آلن زاده اشعار توماس زینه و وظیفه‌ش اینه که اون رو نجات بده. اما الان آلن دغدغه مهمتری داره و اون نجات دادن آلیسه که توی دارک پلیس گیر افتاده. توی آخر بازی آلن ویک میبینیم که آلن توی دریاچه میره و بعد از اون میبینیم که آلیس بیرون میاد. در واقع انگار که آلن به جای آلیس توی دارک پلیس گرفتار میشه. و اینجا آلن ویک 1 تموم میشه. حالا میرسیم به تریلر آلن ویک 2 توی گیم اووردز 2021. تریلر اینجوری شروع میشه که یه صحنه جرم وسط یه جنگل رو داره نشون میده. به نظر میرسه این صحنه جرم صحنه قربانی کردن یه انسانه. و روی یکی از درختام علامت 2 مثلث توی هم رو میبینیم که توی گیم های رمدی که تا اینجا داشتیم اطلاعاتی راجع به این علامت به ما دادن. این علامت یه کالتیه به اسم کالت آف د تری. اونا یه افرادی هستن که ماسک گوز میزنن و به نظر میرسه که دارن سعی میکنن با کارهایی که توی این دنیا میکنن قدرت اون دارک پرزنس که توی اون بود دارک پلیس قرار داره رو بیشتر بکنن. تریلر که جلوتر میره میبینیم که تصویر عوض میشه، توی یه دنیای تاریکی قرار میگیریم که مثل یه شهر شبیه به نیویورک که محل زندگی آلن بوده. انتهای مسیر ما آلن رو میبینیم که با یه حال آشفته‌ای داره با همون صحبت میکنه. همینجا تصویر قطع میشه و وارد برایت فالز میشیم. میریم سراغ آخرین تریلر بازی. I'm trapped here in this nightmare. صحنه اول این تریلر صحنه همون مراسم قربانی کردن توسط یه سری آدمایی که ماسک گوز دارن رو نشون میده. Every word is a step forward. همین
همینجا وقتی که یکی از این آدما خنجرش رو توی قلب این قربانی فرو میکنه، آلن ویک یهو بیدار میشه. اینجا تصویر کات میخوره و ما میریم توی جنگلی، میبینیم که 2 افسر FBI دارن با هم دیگه راجع به یه پرونده صحبت میکنن که درباره قتل یکی دیگه از افسرهای FBI به اسم رابرت نایتینگل. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. رابرت نایتینگل که یه افسر FBI و توی آلن ویک 1 بود، به نظر میرسه همون آدمی باشه که توی این تریلرها در حال قربانی شدنه. So you knew our victim? Only the rumors. He was chasing a writer. حالا این 2 افسر FBI به دنبال پرونده این آدم هستن. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. اسم ساگا اندرسون اما اسم جذابیه. چرا؟ به خاطر اینکه ما میدونیم توی آلن ویک 1 2 شخصیت به اسم تور و اودین اندرسون بودن که 2 پیرمرد بودن که یه بند موسیقی داشتن و آلن برای یه سری چیزا ازشون کمک گرفت. به نظر میاد که این افسر FBI ارتباطی با این 2 شخصیت داشته باشه. اما یکی دیگه از این افسرها که به خاطر ظاهرش طرفدارا رو خیلی هیجان زده کرد، اسمش الکس کیسیه. ظاهر اون خیلی شبیه به شخصیت مکس پین توی سگانه مکس پینه، اما اسمش الکس کیسی معرفی میشه و نکته جالبش هم اینجاست که صداپیشه اون همون صداپیشه اصلی مکس پین یعنی جیمز مک‌کافریه. دلیل این شباهت اینه که سم لیک نویسنده تمام بازی‌های رمدی از جمله آلن ویک 1، مکس پین و همین آلن ویک 2 دوباره از چهرهش برای ساخت این کاراکتر استفاده کرد. اما این شخصیت الکس کیسی یه شخصیتی از کتاب آخر آلن ویک به اسم ریترن که به نظر میاد آلن توی دارک پلیس داره اونو مینویسه که بتونه نجاتش بده. پس اینجوری میشه که میفهمیم آلن ویک توی دارک پلیس این شخصیت رو خلق کرده که بتونه بیاد اون رو نجات بده. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. توی ادامه تریلر بخش‌هایی از گیم پلی بازی رو می‌بینیم که از یه طرف در نقش ساگا اندرسون میریم به جاهایی که قبلا آلن ویک توش حضور داشته و با آدمایی روبرو میشیم که به هیولا تبدیل شدن ولی همچنان اون ماسک گوزن رو دارن، و از طرفی هم میایم در نقش خود آلن ویک بازی می‌کنیم که توی اون دارک پلیس گیر کرده و باید بهش کمک بکنیم که از طریق نوشتن داستانش خودش رو از این دارک پلیس نجات بده. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right. توی ادامه میبینیم که آلن ویک داره با تلفن صحبت میکنه و به نظر میاد که اون طرف خط توماس زین باشه که داره اون رو هدایت میکنه که ادامه ماجرا چی کار بکنه. از اون طرف میبینیم که الکس کیسی و ساگا اندرسون یه سری کاغذ این ور اون ور پیدا میکنن که بخش‌هایی از داستانیه که آلن ویک داره مینویسه. It's for us. The text is about us. و احتمالاً آلن ویک هم از طریق همین داستان داره به اونا کمک میکنه که چیکار باید بکنن. What's your name? آخرین صحنه تریلر هم ساگا اندرسون رو میبینیم که داره یکی رو آروم میکنه و بهش میگه که اول از همه به من بگو اسمت چیه. وقتی که دوربین برمیگرده روی صورتش میبینیم که اون کسی نیست جز خود آلن ویک. حالا برای این موضوع من 2 تئوری دارم. یک این که آلن ویک الکس کیسی رو جای خودش توی دارک پلیس فرستاده و تونسته بیاد بیرون. 2 این که این یه بدلی از آلن ویکه که هم توی کنترل و هم توی آلن ویک 1 این شخصیت رو دیدیم که اسمش مستر اسکرچه. این کاراکتر خودش رو شبیه آلن ویک در میاره و توی این بود کارهایی رو برای دارک پرزنس انجام میده. آلن ویک 2 یه تیکه بزرگ از پازل کانکتد یونیورس رمدی محسوب میشه که تا همین الان نشونه‌های زیادی رو ازش دیدیم که توی این ویدیو هم راجبشون صحبت کردم. خود سم لیک هم اشاره کرده که بازی آلن ویک 2 جاییه که تمام آرزوهای شرکت رمدی توش به حقیقت تبدیل میشه. به خاطر همینم هست که حدس میزنیم بازی آلن ویک 2 داستان خیلی پیچیده‌تری از این حرفا داشته باشه. شاید شخصیت‌های از بازی‌های مختلف رمدی قراره که توی تموم کردن کابوس آلن ویک نقش داشته باشن. به خاطر همینه که آلن ویک 2 پتانسیل زیادی داره و براش خیلی هیجان داریم، چون خیلی راحت میتونه به یکی از بهترین اتفاقات گیمینگ 2023 تبدیل بشه. حالا با توجه به تمام چیزایی که توی این ویدیو گفتم، تئوریای شما چیه؟ برام توی قسمت کامنت ها بنویسید.